واقعا خدا لعنت کنه این وزارت راه رو. یعنی خدا پدر مادرتون نیامرزه. این چه مملکتی شدیم؟ مگه ما انسان نیستیم که توی این کشور داریم زندگی میکنیم؟ این چه وضع جاده است؟ ببینید این چه وضعیتیه. ما جاده های ما رو نگاه کنید، خدا وکیلی این چه جاده. آدم شرمش میشه توی جاده رانندگی کنه با سرعت نگاه 50 کیلومتر نمیشه بری. این چه جاده ایه؟ نه اسمشه میشه گذاشت جاده. ما باید بریم اون بر این بر بدوی توی چاله چوله ها نیفتی. یعنی 1 کیلومتر جاده سالم توی کشور نیست. صدای ماشین از همه جای ماشین صدا در میاد. حد عوارض هم دارید میگیرید. خب لام از سبا دیگه برای چی عوارض میگیرید؟ این پولایی که میگیرید چرا خرج نمی کنید؟ به کی میدید پولا رو؟ کجا میره این پول؟ مگه ما چه گناهی کردیم که تو این کشور متولد شدیم؟ مگه ما چه گناهی کردیم که شما شدین مسئول؟ شما مسئولین که خدمت کنین به مردم، خدمتگزار مردم باشید، نه رئیس و رهبر و نمیدونم حکومت و خان و پادشاهی کنید برای مردم. بابا بس دیگه، یه ذره به فکر کشورتون باشید. لعنتی ها، پدر ما رو در آوردین. ما چه گناهی کردیم آخه؟ یه آدمی که از صبح تا شب تو جاده شغلشه چقدر باید توانایی داشته باشه؟ چقدر باید حوصله داشته باشه؟ چقدر باید مغزش، فکرش، ذهنش بتونه آروم بشه که بتونه رانندگی کنه؟ همه این راننده ها با خشم دارن رانندگی میکنن. خدا ازتون نگذره.